دوستان سلام. تو این ویدیو قراره با هم درباره یکی از آثار باستانی مهم و با شکوه ایران جهان که ثبت یونسکو هم هست یعنی تخت جمشید صحبت کنیم. وقتی جاده شیراز به اصفهان رو پیش میگیریم بعد از حدود 30 کیلومتر در جهت شمال شرق به جلگه مرودشت میرسیم که تو حاشیه شرقی اون کوهی به اسم کوه رحمته که ظاهرا ترجمه کوه مهر یا کوه میتراه. این اسم نشون دهنده جنبه ایزدی و تقدس این کوه برای ایرانی‌های باستانه. تخت جمشید روی یه صخره در دامنه یکی از کوهپایه‌های این کوه ساخته شده. این بنا به ترتیب توسط داریوش بزرگ و پسرش خشایارشا و نوش اردشیر اول تکمیل شده. هدف داریوش از ساخت این بنا ساختن یک پایتخت سیاسی و اداری نبود، بلکه می‌خواسته مرکزی برای تشریفات ایرانی بسازه. تخت جمشید ارگ شهر پارسه محسوب می‌شده که با توجه به کاربریشون رو میشه به 4 قسمت تقسیم کرد: کاخهای رسمی و تشریفاتی، کاخهای نشیمن و خصوصی، خزانه شاهی، دژوباروی محافظتی که ما اینجا از روی نقشه میخوایم قسمت‌های مختلف بنا رو معرفی کنیم. پله‌های اصلی ورودی که راه اصلی ورود به صفه تخت جمشید بوده که یه جفت پله قرینه بوده و بعضیا فکر میکنن ارتفاع کم این پله ها به این دلیل بوده که سواران بتونن با اسب بالا برن، در حالی که تو ایران باستان با اسب وارد کاخ شاهی شدن بی احترامی محسوب می شده و دلیل اصلی اون این بوده که همه بزرگان تو هر سنی بتونن به راحتی و حتی گفتگو کنان از اون بالا برن. دروازه ملل که دلیل نامگذاری این دروازه این بوده که نماینده های همه اقوام و ملل برای حضور در کاخ بار پادشاه از این دروازه وارد می شدن که این دروازه یه تالاری با 3 درگاه و 4 ستون عظیم با ارتفاع 18 متر بوده. حیات الشکل کاخ آپادانا رو داریم که از دروازه ملل راه داشته و کاخ آپادانا که کاخ بار داریوش و خشایارشاه بوده و حدود 3 متر از سطح حیاتش بالاتر بوده. این کاخ شامل یک تالار مرکزی مربع شکل با 36 ستون و 3 ایوان 12 ستونی و 4 برج در 4 گوشه تالار و یک سری اتاقک‌های نگهبانی در سمت جنوبش بوده. کاخ داریوش یا تچر که در سمت جنوبی آپادانا و رو به جنوب بوده که شامل یک تالار مرکزی با 12 ستون و اتاقهای جانبی و یک ایوان 8 ستونی بوده که این کاخ اختصاصی داریوش محسوب می شده. کاخ اردشیر اول در سمت جنوب کاخ داریوش و در شرق اون کاخ خشایارشاه یا هدیش رو داریم. این قسمت اندرون شاه بوده که طرح ال شکل داشته و تنها ساختمون تخت جمشیده که الان سالم مونده و الان موزه تخت جمشید و کتابخانه و بخش اداری محسوب میشه. این ساختمون شامل چندین اتاق 4 ستونی بوده که با 2 راهروی موازی و بلند به هم مربوط میشدن. کاخ سدری یا کاخ مرکزی که توسط 3 درگاه و راهروهای جانبی با کاخهای دیگه مرتبط می شده. خزانه تخت جمشید که در قسمت جنوب شرقی مجموعه بوده و با خیابانهای پهنی از قسمتهای اطرافش جدا می شده. کاخ 100 ستون که تالار مرکزی اون 100 ستون داشته. این کاخ رو خشایارشا شروع کرد و اردشیر اول اون رو به پایان رسوند. دروازه نیمه تموم که کاخ کوچکی در انتهای راه سپاهیان و در شمال حیات کاخ 100 ستون بوده. دلیل نامگذاری این دروازه این بوده که ساختمان اون نیمه تموم بوده و طرح و کاربری شبیه دروازه ملل بوده. و در قسمت شرق مجموعه کنده شده در دل کوه ما آرامگاه شاهی رو داریم که به تقلید از آرامگاه داریوش بزرگ در نقشه‌رستم ساخته شده که به اردشیر سوم نسبت داده میشه. شهر پارسه یکی از باشکوه‌ترین و توانگرترین شهرهای جهان تو اون زمان بوده که شکوه خودش رو با حمله اسکندر از دست میده. اسکندر شهر رو به سربازاش میسپاره تا هر کار میخوان باهاش بکنن و ارگ شاهی رو برای خودش نگه میداره. اون غنیمت‌های زیادی رو از اونجا جمع میکنه و حدود 2 ماه در تخت جمشید ساکن میشه. اما بعد از اون چون میدونسته که تا وقتی پایتخت با شکوه ملی و مذهبی هخامنشی پابرجا باشه دولت هخامنشی از بین نمیره، اونو به آتش میکشه تا به همگان بفهمونه که دولت هخامنشی از بین رفته و خودش امپراتور جهانه. و به این ترتیب متاسفانه ما آثار کمی رو از تخت جمشید در دسترس داریم. ممنونم از توجهتون.